دوستان عزیز، چرا انسان میباید به قرآن مراجعت کند؟ در هر کار و کوشش، پیش از هر کار و کوشش اصلا از قرآن بپرسد؟ و چرا نور قرآن را شمع راه خود در زندگی قرار دهد؟ زیرا اینکه قرآن هدایت و راهنمودهای آفریدگار انسان است که هیچ کس از او تعالی دیده مهربانتر، داناتر، حکیمتر، مشفقتر نمی‌یابد. خداوند عزیز و حکیم و خبیر و علیم و بنده این هدایت ها را داده تا زندگی سالم داشته باشد. این خریطه راه است که در زندگی طبق این خریطه قدم زند. قرآن چنان کتاب عظیم، چنان کتاب بابرکتی است که انسان وقتا به آن رو آرد، آن را داشته باشد، با آن آشنا شود و زندگی خود را با قرآن گذراند، اگر به غیر از قرآن دیگر هیچ مال و متاع دنیا هم به او نصیب نگردد، واقعا ثروتمندترین، توانگرترین، سعادتمندترین شخص محسوب است. و در عکس حال هر که اگر از قرآن بیگانه باشد، از هدایت های قرآن غافل باشد، قرآن از زندگی او دور و او از قرآن دور زندگی کند، حتی اگر همه گنج دنیا را به دست آرد هم در نهایت خواهد دید که هیچ چیز ندارد. در حسرت و ندامتی همیشگی قرار میگیرد.